سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یه ویدیو دیگه در خدمتتون هستم. آه، در این ویدیو میخوام که در مورد سه تا مسئله صحبت بکنم. یکی دیپندنسی اینورژن، یکی از اصول سالیدم هست که خب خیلی همون باش آشنا هستیم، حداقل اسمن میدونیم که در مورد یکی از اصول سالید هست، و دیپندنسی اینجکشن و همچنین مفهوم اتووایر در اسپرینگ بود. بریم که یه ویدیو کوتاه داشته باشیم. نسبتا این ویدیو یه ذره کوتاه‌تر از ویدیو قبلی مونه، ولی به نظرم این مسئله این غول دیپندنسی اینورژن و دیپندنسی اینجکشن و تفاوت‌هاشون و اینکه چرا استفاده میشن رو به نظرم تو این ویدیو میتونیم بشکنیم و کار رو جمع کنیم، چون واقعا چیزی هستش که خیلی مورد سوال قرار میگیره، حالا چه تو مصاحبه، چه مهمه که یه دونه مهندس نرم افزار در موردش بدونه. و به نظرم مفاهیم ساده‌ای هستن که خوب توضیح داده نشدن هیچ وقت و هیچ وقت خوب یاد نگرفتیمشون. به نظرم با این ویدیو انشالله میتونیم در موردش به توضیح مفصل بدیم و دیگه مشکلی تو این زمینه نداشته باشیم. حداقل این قضیه به نظرم خیلی کمک کننده است. بریم سراغ ویدیو. مفهوم اولی که میخوام در مورد صحبت بکنیم دیپندنسی اینورژن. من به نظرم اینکه این مفهوم از کجا اومده و چرا ایجاد شده خیلی مهم هست، چون ما به کمک این دونستنه، اینکه بدونیم کجا اومده و چرا اومده و این داستانا، خیلی میتونیم دقیق تر متوجه بشیم که چی کار داریم میکنیم. مثال اولی که در مورد صحبت میکنیم، مثالمون تو جاوا هست تو این ویدیو. مثال اول اینه که یه کیبوردی داریم که یه مثلا get inputی داره، یه فانکشن get input، یه متد get inputی داره و یک کامپیوتری داریم. این کامپیوتر میاد این کیبورد رو یه دور نیو میکنه، یه دور آبجکت میسازه ازش و در نهایت تو بوت ازش استفاده میکنه. میگه آقا کیبورد داد get input. مشخصا مشکلی که این کد داره چیه؟ حالا تو برنامه‌های آیندهمون اینو من فقط تو این ویدیو بهش اشاره میکنم. احتمالاً یه سری ویدیو داشته باشیم در مورد اینکه مشکل این کد چیه و به نظرم یه سری جالبی خواهد شد. حالا جلوتر خواهیم دید این قضیه، ولی ببینیم اولین حالا مشکل این کد چیه. اینه که ببینید یه کامپیوتری داریم که کیبورد توش نیو شده و اومدیم یه کیبورد درست کردیم داخلش و هر اتفاقی، هر تغییری بخواد تو کیبورد بیفته، این کامپیوتره هم بهش وابسته است و نیاز داره که تغییرات رو اعمال بکنه. به طور مثال ساده ترین چیزش این که مثلا کانستراکتور کیبورد تغییر بکنه، خب مشخصا باید تو کامپیوتر هم تغییر رو اعمال کنه. یا این گت اینپوت هر اتفاق بیفته مستقیما به اون گت اینپوتی که داخل کیبورد تعریف شده دیپندنسی ایجاد شده و وابستگی ایجاد شده. یکی از مشکلاتی که ما داریم اینه که هر تغییری که بخوایم بدیم، مثلا فرض کن میخوایم یه دونه دیوایس اضافه بکنیم یا میخوایم یه دونه اصلا این دیوایس رو چنج کنیم، اتفاق که میفته اینه که مشکل اوپن کلوز پرینسیپل رو برخورد میکنیم. اوپن کلوز پرینسیپل چی میگه؟ میگه open to extend close to change و این مشکلی هستش که پیدا میکنیم. ما نمیتونیم اینو اکستند کنیم درست حسابی، بخاطر اینکه باید دوباره مثلا فرض کن یه دونه تاچ مثلا تاچ اسکرین اضافه بکنیم اینجا، دوباره باید گت اینپوت رو کال کنیم و هزار تا داستان. حالا کاری ندارم. دیپندنسی این ورژن میاد چی میگه؟ چند تا اصل رو میخواد که ما رعایتش بکنیم. اول اصلی که میگه رعایت بکنیم اینه که های لول ماژولای ما نباید وابستگی داشته باشن به لو لول ماژولامون. یعنی چی؟ تو این مثالی که ما داشتیم کامپیوتر یه دونه های لول ماژوله، نباید وابستگی کامپیوتر به کیبورد باشه. این اولین مسئله. میگه جفتشون، هم های لولا هم لو لولا، یعنی هم کامپیوتر هم کیبورد، باید به ابسترکشن دیپند باشن، باید به ابسترکشن وابستگی داشته باشن. یعنی چی؟ مثال، شما یه دونه اینپوت دیوایس تعریف بکن، کیبورده بیاد این اینپوت دیوایس رو پیاده سازی بکنه و کامپیوتر بیاد این اینپوت دیوایس رو اینجکت کنه. دقیقاً چیزی که این ورژن میخواد در موردش صحبت بکنه اینه. میگه آقا به جای اینکه ما بیایم مستقیما دیپندنسی مثلا کیبورد رو بیایم تو کامپیوتر اضافه بکنیم،
بیایم یه دونه چیز واسطه، یه دونه ابسترکشن تعریف بکنیم که اون ابسترکشن رو برای کیبورد پیاده کنه. پس دیگه کیبورد یک اینپوت دیوایس خواهد بود، یعنی یک کیبورد از تایپ اینپوت دیوایس خواهد بود. تو این مثال میاد اینو پیاده سازی میکنه و کامپیوتره میاد اون اینپوت دیوایس رو اینجکت میکنه صرفا و توی کانستراکتورش ما اینپوت دیوایس لازم رو بهش ورودی میدیم و دیگه وقتی که میگیم اینپوت دیوایس دات گت اینپوت، مثلا ممکنه یه بار کامپیوتر رو با یه کیبوردی ورودی بدیم بهش، یه بار با تاچ اسکرین بهش ورودی بدیم. اتفاقی که میفته الان هم کیبوردمون هم کامپیوترمون جفتشون دارن وابستگی به ابسترکشن دارن. این نکته مهمیه. میگه ابسترکشن نباید به دیتیلی که ما داریم وابسته باشه. خب ولی دیتیل باید به ابسترکشن وابسته باشه. این یعنی چی؟ یعنی که ما وقتی دیتیلی داریم تعریف میکنیم، مثلا get input، دیتیله باید به ابسترکشن وابسته باشه. ولی اینکه اینپوت دیوایسمون مثلا فقط برای اینپوت باشه لزوما درست نیست. حالا اینجا مثال ساده است. بحث اینه که ما دیتیل هامون باید وابستگی داشته باشن به ابسترکشنمون، اما ابسترکشنمون نباید از روی دیتیل ها درست شده باشن، دیتیل ها باید از روی ابسترکشن درست بشن. یه همچین برداشتی داریم انجام میدیم از این مسئله. ببینید کلاً کانسپت اینه اینورژن آف کنترل، یعنی همه دیپندنسی اینورژن، تمام دیپندنسی ها رو بیایم اینورژنش رو ببینیم. یعنی بگیم آقا ابسترکشن وجود داره، حالا یکی میره پیادهش میکنه، یکی میره اینجکتش میکنه و در نهایت اتفاق که میفته دیگه ما فقط ابسترکشن رو تغییر میدیم. نکته اینه. الان اینجا دیگه اگه ما بخوام مثلا فرض کن یک چیز جدید درست بکنیم، مثلا نمیدونم پرینت مثلا بخوایم بذاریم اینجا، اتفاق که میفته اینه که تو این اینپوت دیوایس صرفا اضافهش میکنیم و تمام. و کل نکته هم اینه و دیگه لازم نیست دیگه کامپیوتر رو فلان کنیم اینا. البته یه نکته که اتفاق افتاد این بودش که اینجا ما از دیپندنسی اینجکشن هم استفاده کردیم. حالا جلوتر در موردش توضیح میدم. یه مثال ذهنی اگه بخوایم در نظر بگیریم، فرض کنید یه دونه سی او داره یه شرکت. سی او شرکت میاد یه سری جاب دیسکریپشن درست میکنه یا همون اینترفیس یا همون ابسترکشن درست میکنه و میده به آدم‌های مختلف. دیگه براش مهم نیستش که کدوم آدم اون کارا رو انجام میده. میگه آقا این کارا رو داریم انجام بدید، میرید انجام میدید. خب لو لول ماژولامون میشه ایمپلوی کارمندامون، های لول ماژولامون میشه سی او. پس یه مثالی اگه بخوایم بزنیم مثل این هستش که سی او داره کارا رو میده به آدم ها و مهم نیست کدوم آدم داره انجامش میده و دیپندنسی اینورژن داره اینو حرف میزنه در موردش. حالا مثال تو اسپرینگ بوتش رو ببینیم. یه دونه نوتیفیکیشن سرویس داریم عین همون حالتی که داشتیم بالاتر. یه دونه ایمیل نوتیفیکیشن داریم که میاد اون نوتیفیکیشن سرویس رو پیاده سازی میکنه. تو اوردر سرویس صرفا نوتیفیکیشن سرویسمون اینجا اینجکت میشه و اینجا تو ورودی کانستراکتور هم استفاده میکنیم و در نهایت اینجا از سندش استفاده میکنیم تو پلیس اوردرمون. در اینجا یه مثالی رو دیدیم از اینکه چجوری تو اسپرینگ بوت این استفاده داره انجام میشه از دیپندنسی اینورژن. همونطور که توضیح دادیم یه دونه ابسترکشن داریم، یه سرویسی داریم که پیاده سازی کرده اون ابسترکشن رو و یه دونه سرویس دیگه داریم که این ابسترکشن رو اینجکت کرده. حالا من خیلی از کلمه اینجکت استفاده کردم تو این مدت. حالا به نظرم وقتشه که یه مثال دیگه از این پیمنت سیستم ببینیم. فکر کنم دیگه شفاف باشه که داریم در مورد چی صحبت میکنیم. این مثال بدون استفاده از این ورژن هست، دیپندنسی اینورژن، و مثال با استفاده از این ورژنش میشه مثالی که یه دونه اینترفیس تعریف بکنیم، این بیاد پیاده‌سازیش بکنه و این هم بیاد ازش استفاده بکنه. و یه چیزی هم یه چیز کوچیکی هم که بخوایم ببینیم اینه که چجوری از این داریم استفاده میکنیم. یه دونه دیپندنسی درست میکنیم اینجا، نیو میکنیم و اینجا بهش پاس میدیم. خب این دقیقاً شروع مسئله این هستش که
ما در مورد دیپندنسی اینجکشن هم حالا یه توضیحی بدیم. دیپندنسی اینجکشن در حقیقت یه دونه دیزاین پترن و یه تکنیکه برای اینکه ما دیپندنسی اینورژن پرینسیپل رو بتونیم به درستی پیاده سازیش بکنیم. حالا به چه معناست؟ میگه به جای اینکه شما تو کلاس خودتون، مثلا فرض کن تو کلاس چک اوت سرویستون، به جای اینکه بیایم ما اون آبجکت رو، اون دیپندنسی رو مثل پیپل مثلا بیایم داخل چکاوت سرویس درستش بکنیم، میایم بیرون چکاوت سرویس درستش میکنیم و به چکاوت سرویس پاسش میدیم صرفا و در حقیقت از بیرون داریم بهش اینجکت میکنیم. کل داستان اینه و نیازش داریم برای اینکه تو دی آی بتونیم استفاده بکنیم. مثال، شما یه سرویس داری و میخوای یه ریپو ازش استفاده بکنی. این ریپو رو میایم اینجا نیو میکنیم و تو یه متد دیگه ای داری از این ریپو استفاده میکنی. کاری که کردی اینه که دیپندنسی تو اینجا هارد کد کردی و اومدی نیو کردی از اون آبجکت و یه آبجکت خاصی رو اینجا انجام دادی. حالا راه حلش با دیپندنسی اینجکشن چیه؟ اینه که بیای یه دونه فاینال ریپوزیتوری ریپو درست بکنی، فقط تایپش رو تعریف بکنی، تو کانستراکتور سرویس ورودی بگیری و اینجکتش بکنی و دیگه میدونی کدوم ریپوزیتوری، هر ریپوزیتوری که دوست داشتی و به این سرویس در حقیقت اینجکتش میکنی و بهش پاس میدی. روش درستش چیه و روش ریکامنددش چیه؟ اینه که بیای توی کانستراکتور اینجکشن انجامش بدی. یعنی بیای یه اوردر سرویسی تعریفش بکنی، تو اوردر سرویس تو کانستراکتورش پیمنت پروسسور رو در حقیقت ورودی بدی بهش و مساوی بذاری. یه روش دیگه ای که داریم اینه که از ستر اینجکشن استفاده بکنیم. ستر اینجکشن چی میگه؟ میگه ما یه سری اینجکشن داریم، یه سری دیپندنسی داریم که اینا آپشنالن واسمون، یعنی وجود یا عدم وجودش به ما بستگی داره، ریکامندد نیستش، ریکوایرد نیستش. خب میای یه دونه مثلا ستر اینجکتور درست میکنی مثل ست پیمنت پروسسور و اینجا توش مثلا اینو ست میکنی واسش. یه حالت دیگه ای هم که هست اینه که فیلد اینجکشن انجامش بدی، خب که میشه direct injection into the field. مثالش چیه؟ مثالش اینه که بیای از پیمنت پروسسور یه پروسسور درست بکنی اینجا، یعنی داری اینجا در حقیقت دکلارش میکنی و از اتووایر استفاده بکنی. اتووایر چیکار میکنه؟ جلوتر در موردش صحبت میکنیم. اما این فیلد اینجکشنه کلا به جز اسپرینگ جای دیگه ای ازش استفاده نمیکنیم و اکثرا تو زبانهای برنامه‌نویسی مختلف هیچ موقع فیلد اینجکشن نمیکنیم، همون کانستراکتور و ستر و فلان و این داستانا داریم. حالا تو زبانهای مختلفی کانستراکتور ندارن هم میتونیم در موردش توضیح بدیم اما به نظرم میخوایم چون مفهومو بگیم بهتر که تو این آبجکت اورینتد در موردش صحبت بکنیم و کافی هم هست. حالا مثال چیه؟ همون نوتیفیکیشن سرویسی که تو مثال قبلیمون داشتیم و میایم یه دونه اینترفیس واسش تعریف میکنیم، سند میذاریم، ایمیل نوتیفیکیشن رو داریم که میاد اون نوتیفیکیشن سرویس استفاده میکنه و اوردر سرویس میاد چیکار میکنه؟ میاد تو کانستراکتورش میگه نوتیفیکیشن سرویس نوتیفیکیشن رو پاس بده و پلیس اوردر هم در نهایت از اون نوتیفیکیشن استفاده میکنه. حالا چه اتفاقی داره میفته و این اتووایر دقیقاً داره چیکار میکنه؟ ببین ما یه مسئله ای رو داریم باهاش، اونم اینه، اگه بخوام من مثال چیزشو بیارم واسهتون، حتی اینجا از اتووایر استفاده شده، مثاله رو باید از اون پیپل بیارم. یه چند ثانیه تحمل کنید تا من مثال پیپل رو بیارم واسهتون. مثال پیپل چی میگفت؟ میگفتش که من یه دونه پیپل پیمنت درست میکنم و به چک اوت سرویس هم پاس میدم. درسته؟ یا یه دونه استرایپ پیمنت درست میکنم که تایپ دیگه ای از پیمنت هست، از پیمنت متد هست. اینو درست میکنم و به چک اوت سرویس هم پاس میدم. خب اینجا چه اتفاقی داره میفته؟ داره نیو میکنم آبجکتشو. خب و این کاری که دارم اینجا باهاش انجام میدم. حالا اتووایر میاد چی میگه؟ میگه آقا من دارم از یه مکانیزمی استفاده میکنم تو اسپرینگ بوت به نام inversion of control. حالا این inversion of control چیه؟
خیلی توضیح شاید مفصل تر باشه و از این ویدیو هم خارج میشه، ولی خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، این ورژن آف کنترل در حقیقت یک بستری هست برای اینکه دیپندنسی های مختلف ما تو اونجا درست بشه و هر جا لازم بود از اون این ورژن آف کنترل استفادهش بکنیم. مثلا فرض کن اتووایر میاد چیکار میکنه؟ اتووایر میاد میگه که آقا تو نیاز داری به پیپل، خب اوکی، من پیپل رو از قبل دارم تو بین هام و دیگه لازم نیست آبجکتش رو اینستنتییت بکنی در حقیقت، خب، یا اینیشیالایزش بکنی. خب فقط نکته تو اتووایر اینه، مثلا اینجا وقتی اوردر سرویس رو من دارم بهش پاس میدم پیمنت سرویس، چیکار دارم میکنم؟ اینجا دیگه لازم نیست من پیمنت سرویس رو برم اینیشییتش بکنم. خب کاری که میکنم اینه که این اوردر سرویس رو هر موقع خواستم کال کنم میتونم کالش بکنم، چون اتووایر میفهمه کدوم پیمنت سرویس رو باید به من بده. حالا سوال کجا پیش میاد؟ زمانی که فرض کن ما بیایم دو مدل پیمنت داشته باشیم، هم پیپل پیمنت داشته باشیم هم استرایپ پیمنت، و ندونیم که کدومش رو، یعنی اون بینه نمیدونه، اون آی او سی نمیدونه کدومش رو باید پاس بده. شما برای این راه باید از کوالیفایر استفاده بکنی. میگه آقا من هر موقع خواستی استفاده بکنی بدون که من انتخابم پیمنت، مثلا پیپل پیمنت یا مثلا استرایپ پیمنت، خب دو تا کیورد گذاشته، دو تا انوتیشن اضافه کرده توی اسپرینگ بوت به نام کوالیفایر و پرایمری. این کوالیفایر پرایمری میان چیکار میکنن؟ میان به شما این اجازه رو میدن که وقتی که چند تا پیمنت سرویس مختلف داشته باشی بیای بازم از این اتوباره استفاده بکنی، چون میدونه که شما کوالیفایر پیپل پیمنت. اگرم خواستی که استفاده بکنی که خب مثلا خواستی خود استرایپ رو پاس بدی، میتونی پاس بدی و این اتوباره رو دیگه در حقیقت بی خیالش بشی. مثالش زمانیه که شما خودت به اون کلاس ورودی میدی و دیگه تو اون زمان دیگه اتوباره کاری واسه شما انجام نمیده. کل داستان دیپندنسی اینجکشن این بودش که من یه دیپندنسی دارم، به جای اینکه بیام تو کلاس خودم اون رو نیو بکنم و اون رو دوباره درستش بکنم، از قبل دارمش، اون رو صرفا پاس میدم. حالا تو زبونهای دیگه چه جوریه؟ تو زبونهای دیگه هم همینه. شما یه دیپندنسی داری، از یه جایی میری میاریش، مثلا داری ورودی میدی، مثلا داری ایمپورتش میکنی، داری در حقیقت دیپندنسی رو چیکار میکنی؟ اینجکت میکنی با این ایمپورت کردنه. خب و این ایمپورت کردن چیکار میکنه واسه شما؟ شما صرفا دیگه پاسش میدی، دیگه لازم نیستش که دوباره بری ایجادش بکنی، دوباره بری مثلا درستش بکنی. کار اینجکشن کلا اینه، ولی اصل داستان اون دیپندنسی اینورژنه. دیپندنسی اینورژن میاد میگه آقا یه اصل، یه پرینسیپل، میگه آقا من ابسترکشن برام مهمه تو اولویته و نه حالا کد اصلیم. خب کانکریت هم در حقیقت من میام یه ابسترکشن تعریف میکنم، هر کی خواست بیاد استفاده بکنه میاد اونو پیاده سازی میکنه، هر کی خواست یوز واقعی ازش بکنه، مثال کیبورد و کامپیوتر اگه تو ذهنتون بیاد راحت متوجه میشید چی کار داریم میکنیم. کیبورد میره پیاده سازیش میکنه، میره خودش رو از تایپ اون میکنه و کامپیوتر در نهایت میاد اون رو اینجکت میکنه. دیپندنسی اینجکشن بحثش اینه که آقا من نیام آبجکت رو دوباره بسازم، از بیرون بهش پاس میدم، فقط اضافهش میکنم. کل داستان دیپندنسی اینجکشن اینه و دیپندنسی اینورژن مسئله اصلی ماست که خیلی موقع سوال میشه آقا فرق دیپندنسی اینجکشن و دیپندنسی اینورژن چیه، و اینجا من میخوام خیلی جواب صریحی بهش بدم. دیپندنسی اینورژن اون اصلیه که ما بیایم رو ابسترکشن ها دیپند بکنیم و دیپندنسیمون در حقیقت اون ابسترکشن باشه، نه اینکه خود کانکریت کد رو بخوایم بذاریم مثال مثلا مثل کیبورد و کامپیوتر که یادتون بیاد. اما دیپندنسی اینجکشن چیه؟ یک روشیه و یک در حقیقت دیزاین پترن و تکنیکیه برای اینکه ما دیگه به جای اینکه هر آبجکتی که خواستیم
استفاده بکنیم، هر دیپندنسی که خواستیم استفاده کنیم، به جای اینکه اینستانشییتش بکنیم، به جای اینکه اینیشیالایزش بکنیم توی اون کلاسه، مثال سرویس و ریپو رو اگه یادتون بیارید، ریپو رو نیو اومد میکرد. دیگه به جای اینکه این کارو بکنیم، ریپو خاصی که میخوایم رو بهش ورودی میدیم. صرفا کل داستان اینه. یه مثال یه مقدار ادوانس داره در مورد این چیز صحبت میکنه که میگه اینترفیس مسیج سندر داریم، یه دونه سرویس داریم به نام ایونت سندر که اون مسیج سندر رو پیاده سازی کرده، یه دونه اس ام اس سندر داریم که اون مسیج سندر رو پیاده سازی کرده. تو نوتیفیکیشن سرویسمون اتو وایر کردیم، نوتیفیکیشن سرویس رو میخوایم دیگه. میگه مسیج سندر، میگه کوالیفایرت کیه؟ اس ام اس سندر. اس ام اس سندر رو در حقیقت این همیشه مبنای اصلی قرار میده، مگر اینکه ما بهش ورودی چی بدیم؟ ایمیل سندر رو بهش ورودی بدیم. و برای مثال پیپل رو ارزم به خدمت شما که استرایپ هم اینجا اومده همین تعریف رو کرده. اینجا اگه دقت بکنید این داستان اتووایر اینه. دمو اپلیکیشن دیگه لازم نیستش که وقتی چک آوت سرویس رو داریم ما کال میکنیم و ورودی میدیم، اینجا چک آوت سرویس رو داره خودش، فقط فاینال چک آوت سرویس رو اینجا تعریفش کردیم. اتووایر اومده به ما اون چک آوت سرویس خاص رو داده که تو اونجا تعریفش کردیم. مثلا فرض کن اینجا کوالیفایرمون استرایپه و در نهایت خروجی که به ما میده چیه؟ میگه آقا paying مثلا 150 using stripe وقتی چک آوتش رو کال میکنیم. و این نکته اصلی ماست. یه من خلاصه بگم، دیپندنسی اینورژن رو صحبت کردیم، دیپندنسی اینجکشن رو صحبت کردیم، اتووایر رو صحبت کردیم و اینکه چرا اصلا وجود داره صحبت کردیم. چند تا مفهوم مهم هست تو جاوا به نام مثلا ماکبین و اتووایر و اینا که برای تست دارن استفاده میشن. خب ماک ام وی سی و اینا احتمالا یه ویدیو در مورد این قضیه خواهیم داشت، اما برای این ویدیو به نظرم کافیه و کاملا تونستیم که تفاوت این دوتا رو با هم دیگه بفهمیم تو این ویدیو و امیدوارم که از این ویدیو استفاده بکنید. اگه سوالی چیزی بود من در خدمتتون هستم، میتونید تو کامنت ها بپرسید و من حتما پاسخ میدم. تا ویدیو دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.